دیرین گنتی خدمت یانو بیان باشد که خداوند متعال یک به رحم پو تمام بندگان فرستین و غنی عقیدن ایمان این که خدا ارحم الراحمین این خدای رحمت پو غنی که همیشه دوست پر باشین، لیکن بعض اوقات چیز دربنا خدای کبھی سه شدیانونا بلا کبھی نمیشدیانونا بلا غنی که فقط دوز اس نگاه غنی را نقصان چه دو غنی فرست لیکن مشکلات چه دو چه خداوند متعال استانسین جبکه خدا ارحم الراحمین این نگاه دو اکثر سوال بنو دی جواب امام جعفر صادق فی قسمه که امام فی قسمه خدا ارحم الراحمین لی بندگانون داره ینتا بعض اوقات ینتا تومت که سه دیانو خدا ینتی که عذاب تمت غنی دیگه عذاب تمت نمیشه دیانو عذاب تمت دیو خدا از عذاب تانسین مقصد چی فیلا اگر خدا غنی دیگه رحمت بن زبنا خدا دو تا عذاب چی تانچاسین که مثلا نام پودس نسه که بوتیون چاسین چی بس انسان تحمل چوک نام پوسه که بوتیون امام ازمالت ساودس نا چیان مبسه چاسین چی بس تحمل بد لونپور دوچاس با خاتون چاسین لونپور یونچاس با خاتون چاسین نیما بینچاس با خاتون چاسین اگر خداوند متعال فقط کلی بندگانی که رحم مبنا کتو پس خداوند متعال فقط دیگه رحم بانا خدا دو تا نام نسیش دیان دو تا عذاب دو تا بلا تمت دی بلا تانسین دوباره خدا جان لنت لن می مقصد پو لن می دلیل پو کلام دیو این که خدا غنی دیگه ارحم الراحمین اگر خدا غنی دیگه ارحم الراحمین من زبنا خدا از گا بله یری که تانا گاز اسنا عذاب چنگن دیگه تانا از دوباره خدا چلن این پس خدا از تنگ میاد بی مقصد چی فرستانس دی مقصد تو پورا چلا خدا جان دوباره دی عذاب پوکریش دادن لن مثلا اتا چی دو تا نامکور جو دی نامکور پس غنی تمام ناوندسنا یولندسنا سکتندسنا کیرت دیگه دی نامکور پویا خدا چی بجو بن بد بعض اوقات اتا از چیز ضروری اصلا نامکور من یوم مت لک چی نیستم چو مت با کافی غنا مشکلات لیکن خدا جان دوباره تنگ ده تو مختلف خدا غنی دیگه عذاب بلا تنگ لیکن دی عذاب نه بلا خدا دوباره لن دی ده دلیل این که خداوند متعال فقط غنی دیگه بس جو رحم بس این من نگه خداوند متعال اگر رحم بچمت بن بنا خدا عذاب تانس نیام دوباره دی عذاب پو دنچس من ما نیچه خدا دی عذاب تانس آخر دیر یا اینا چی مقصد دی هدف پوچو در بنا دو دی فرستانسین تاکي دی بشر پولا دی بندگان الله کلی خالق پونا خالق به ارادسنا دو قدرت به ارادسنا کار تقسیم چوک و دون دی روی زمین بگا یود کن دی میتون که بعض میتون کمزور یود بعض میتون کمزور چیود ضعیف یود بعض میتون غریب یود بعض میتون دستان دستی یود دون مقابل کوی درمیان یانو تواضع نیامو پیشون وقتی فرست خوانو دی تکبر میون وقتی فرست دیدسنا خدا عذاب پتانسینا در بعض انسان غیر تون دکی نگران من تاریخ ممنوع ارادسنا تو واقعیت اون خان اندگی حتی که بعض دی سب ارادسنا تو غرور و تکبر وقتی خدا انده مختلف است نه تاریخ واقعی اون خانین لیکن در این زمان پینا اینده در زمان پیغام ماته چیچ مریض چنا چیچی نه چنا حادثه چنا چیچ مشکلات چی سونا چیچ پریشانی سونا نه دیان کو کمک بیان چازو دیان کو مدد بیان چازو ده کمک نه مدد مبا چکان بوسون سے دیال تن چی حتی بعض اوقات انسان چی بجوک ہوئے مذاق اڑائی به چیچ بخشون چه غریب خاندان چی ده بخشون پیانو مثلا خود کلی استطاعت ہے کہ مهمان لازم چی دانس ای مقابل یو کھان پوش چی بجو مذاق به کی یاد نہ رکھے بومے بخشون پیا بوسے بخشون پیانو بالکل من یود میں تو زان چی گلر زان چی دو چی بجو انسان مذاق به تحقیر به مؤمن انسان تحقیر به ذلیل به دی تحقیر نه دی ذلیل پو میچایت مینا خداوند متعال کلی بندگان نے مختلف عذاب چی تان جگہ تاکہ دی عذاب پو تھون منا میون لا کنتی خالق بو کون تخپچو کون لا کنتی ویلیو نا کنتی قدر پوزسنا دی بندگان نے چیزو جو تخپچو دی فرض خداوند متعال فی پوز نے چی بجو بعض اوقات عذاب تا بعض اوقات بلا نازل به بس دی عذاب نہ بلا صرف خدا دی فرض تانسن تاکہ غن ایران خدا یہ طرف از نہ تو یوم بھی آمدہ چو چادر بنا انسان سب سے مشکل ترین یاد اس نہ تو لمحہ نہ من در بنا دی دنیا پہ کمن بلکہ غن ری مشکل و سختین ترین مرحلہ اس نہ دی دنیا کے نسوم میں بعلین دی دنیا کے سوم میں بعل انسان دنیا کے نورک بس یون سے نہ یونس اگر ما یونس نہ تا یعنی ابدی زندگی اس نہ خداوند متعال عذاب ینو مبتلا لشسین و خداوند متعال عذاب لیک سینه چنته انسان لا تحمل و برداشت میشاید بی عذاب وقتی که انسان خدای عذاب یعنی فقط دسنام بس خدا کلی بندگان نگه دی حساب رحم دل سونسه رحم بکن سونسه که لی بنده دی دنیای که یا بس باید بیده گناه نی عذاب و
دنیای که سوم بعد کرام برداشت هجسمت دیفر دران از کرام موقتا سین که نیدی عذاب و نیدی بلان دست نکن دیفر عبرت این که دیفر درس فیلتان سکان دنیا که اینجا بنجو درس لنجه عبرت لنجه داره تام پو اچانگی مودونت اچانگی مود چی فیلتان سین خداست دیفر فیلتان سین که پون ممتا ینتی چند تام دست نگونده یوت بین مودالتن متسو مودا یوت بین چند لمتسو دون چه سون سین دیرینگان نرم معاشرانو دونی که عاقل انسان چی لنجازیم درس لنجازیم دو درس لن متان سال زانون که یارانم خواهد زین یارانم ممکن انسان نیتان سموت مودا نیتان سنیما متهم يطبع ممكن ان عاقل انسان دنيا چیزن جازن جو درس لن جازن عاقل انسان خدای کا عذاب جگہ بلنگان دیگه یوم دسنا دنیا کا عاقل انسان درس لن جازن خدا دیان ودا درس کان سے واز و نصیحت کان سے دی بلاو یون سین تاکہ ان اخرت بچو جو امادت شو الا خدا یلا دسنا تو تمام بشر فی الرحم بکن اشبین و اگر خدا رحم بزسنا امامش چی مجو دشنم پو یلا دسنا سے که بوتون چاسین سو چن نو پس چاسین تون پو من دو چاسمن چانا دو تو عذاب اگر ان کنا از سون دسنا بس انسان لا تحمل مشاین لیکن خدا دو تو عذاب دسنا نازل ما بس دان دو چو دلیل و دوسرا عذاب چی بالک دان سیان دوباره خدا لنت دو چو دلیل چه اینکه خدا نلیکا رحم بکنی اشبین تا اختتام بید ان شاء الله يوم يبي فرصه ان شاء الله دولنتا مختلف معلومات كلها خدمتنا يوم